آقا سلام، خیلی مخلص. ای بابا چرا میلرزه؟ آقا سلام علیکم، خیلی مخلص. این اولین ویدیو یه کانال یوتیوب منه. پس اول از همه به کانال یوتیوب من خوش اومدید. حالا کجا داریم میریم؟ داریم میریم سمت بلقان. بلقان کجاست؟ برای اونایی که شاید بچهای تهران کرج نباشن و ندونن. بلقان یه روستایی اطراف کرج توی کوه، خارج از شهر. پس لطفا با من همراه باشید، خیلی مخلصی. آقا من رسیدم، الان کردانیم، بعدش باید بریم بلقان که اینوریه. باید کردان رو رد کنیم. اول کردان که باید میشید یه فروشگاه امیران داره. این فروشگاه همه چی داره، یعنی یه وقتی خواستید خرید کنید اینجا همه چیزاتون رو میتونید بخرید. قیمتش هم خوبه. حالا من برم اینجا کم خرید دارم، اگه شد از داخلش هم ویدئو میگیرم گذاشتم براتون میذارمش، اگر نه که خریدامو میکنم و میام. چون این فروشگاه همه چی هم داره. حالا من خیلی نمیتونم ویدیو بگیرم چون مردم هم همین شخصشون به هم نخوره دیگه، ولی خب همه چی هست. ببین چقدر بزرگ و خفنه. میتونی اینجا خرید کنی. بچه چون جا پارک نداره الان، یه مقدار جا پارک پیدا کردن اینجا سخته و منم نصف روز رو از دست دادم و باید برم سریع تا نور هست بقیه ویدیو رو واسهتون بگیرم. مجبورم یه مقداری اینجا رو رد شم ازش راحت و بعدا با دیتیل اصلا میخوام براتون ویدیو بگیرم. ببین اینا رو میبینید، این پر از این ترشکاست مثل دربند تهران و اصلا اینجا آلوی برقون احتمالا همتون شنیدید، مال اینجاست. ببین اینجا اون طرفش آش داره، رستوران زیاده، میتونید آش، غذا، هر چی که دلتون میخواد بخورید. جای نشستن خیلی باصفاست. این بستنی تنها بستنی دستسازی که ثبت ملی شده. حتما اینو میخوام بیام براتون، این یکی از اون جایی که بهتون گفتم میام براتون ویدیوشو میگیرم، بستنیشو میگیرم، قشنگ ببینید که چی به چیه. طبیعت خیلی خفنی داره، ولی خب من فکر میکردم که یه مقدار زرد شده باشه، یه برگریزونی باشه، ولی هنوز سبزه، خیلی زرد نشدن برگا. البته خب خیلی هم سرد نیست هوا واقعا، امسال گرمتره، ولی باز مثلا الان اینجاها یه مقدار برگا رنگ گرفتن، خیلی قشنگه. جایی که میخواستم بهتون نشون بدم اینه، این احتمالاً عکساشو توی اینترنت فیلماشو دیدین. یه قلعه است، یه قلعه هری پاتره. کسی هم نمیدونه خیلی داستان ساختمونش چیه، چه اتفاقاتی افتاده. این مثلا چیز عجیبیه، متروکه هم هست، کسی هم توش نیست، خیلی ساله به همین وضعه. حالا نمیدونم، یه جوری شاید یه روز تونستم از اینم یه ویدیویی بگیرم، از داخلش اطلاعاتی بهتون بدم. قلعه هری پاتر شعبه کرج. این هم یکی از اون جاهای عجیبیه که ما داریم توی این منطقه. ملت هم میان ازش عکس میگیرن این شکلی. خب لوکیشن ما فعلا اینجاست، چون تایمی مقدار دیر راه افتادم امروز، بعد مجبورم که حالا اینجا شاید خیلی قشنگ نباشن نظرتون، ولی مجبورم فعلا هم اینجا اتراق کنم و غذا رو درست کنم و بریم. وسایل اول آماده کنم. میزو که گذاشتم،
صندلی من باز کنم. صندلی تازه خریدم اولین استفاده ازش. جمع کردنش خیلی سخته ولی یکم هوا هم داره سرد میشه. بیارم جلوتر اونجا سراشیبیه. خب این از صندلیمون. این هم هست. حالا این چیه بچه ها؟ اینا واسه طبیعت اومدن. مثلا این کول باکس و خرجای عجیب غریب نیاز نیست. من این یونولیت خیلی ارزونم هست، توش وسایل میذارید نگاه کن ماشین خنک میمونه. این هنوز یخ داره. من 2-3 ساعت تو راه بودم تا الان. این هنوز که هنوز یخشو داره، خیلی خنک میمونه همه چی. نیاز نیست خرجای آنچنانی کنید. کول باکس و یخچال و این یونولیت خیلی ساده شما میگیری کارت هم راه میفته و قیمت خیلی پایین. میزو به گنگ کشیدم. خب بریم غذا رو درست کنیم که خیلی گشنمه، وقتم نداریم. برو که بریم. برو خدا نچسب. بریم تا انداختم چسبید. پنیر یادم رفت، خاموش کردم خواستم بردارم یهو یادم افتاد پنیر رو بردم. یعنی خجالت بکشید 40 سال سنتی پنیر رو بردیم. روشن شد؟ آره یواش. خب پنیر رو بذاریم. یه بالا دوباره نسوزی. خب این خیار و گوجه و کاهوشه که خونه درست کردم به خاطر همین داستان وقت. گفتم دیگه اینجا چیز نشه، اینجا دیگه معطل نکنه ما رو. یه پنیر بندازم روش. خب این هم از پنیرش. آقا تو رو خدا، شما رو به چی قسم بدم؟ آشغال نریزید. بابا اون قبلی های ما، پدرهای ما، پدر بزرگای ما اگر قرار بود آشغال بریزن الان چیزی نمونده بود که من و شما بیایم بشینیم اینجوری حال کنیم. نکنید. جون جدتون، جون بچه‌تون آشغال میریزید حداقل جمعش کنید. انقدر راحت ول نکنید برید. پنیرش آب نمیشه. ولی درپوش میآوردم که درپوش ندارم. روش کنیم. روشن کنیم باش میسوزه. یه دقیقه اون وریش کنم. اشتباه ها ولی خیلی آب شد. نه نه
یکم قیافش غلط اندازه ولی بال شد به نظر. قیافش خوب نیست ولی بال شد. به نظر اینجا برداریم. خب از اونجایی که بعد از غذا میخوام یه قهوه درست کنم بخوریم، تا غذا رو میخورم آب بزنم جوش بیاد. باش باز سخته تنهایی. اینجا فندک از فندک یه وقت که جوش بیاد در اینو ببندیم، اونم که اونجا سرد شد بریم سراغ غذا. پرملاتش کنیم یه چیزی هم نمونه حروم شه. به به نمیتونم بهتون تعارف کنم ولی خب بهش نمیومد ولی خوشمزه شد. مشاوره داشتم. اوه سوس. آی خدا. آقا این شاید سوال باشه واسهتون که چرا تو بطری آب معدنی ریختی؟ این هیچ چیزی نیست واقعا. من خونه یک دیگه نوشابه داشتیم دیگه ریختم تو همین آورد. فکر نکنید مظلوم باشیم. قهوه رو بزنیم. اینو من تازه خریدم به چند روز. اصلا خیلی ذوقش هم داشتم که بیام و با این توی طبیعت قهوه مشکی بخورم. یه خوبی که داره این دو حالت شما میتونی ازش استفاده کنی. یکی اینکه کپسول بذاری، یکی دیگهش این که پودر بذاری. بعد پودر به خاطر اینکه حالا یکم دردسر داره و اینا، با این مدل چیز شما میتونی خیلی راحت قهوه درست کنی و کیف کنی. یه دونه کپسول برمیداریم، خیلی بی دردسره دیگه اینجوری. ببین این قهوه حالا یادم نیست چجوری بود. آها اینو میذاریم توی این، یه فشار میدیم. اینم میذاریم اینجا یه فشار میدیم. خب بعد اینو میذاریم توی این. بعد این اینجوری میبندیم. با اینا کاری نداریم، اینا برای پودرشه. اینجا باید آب بریزیم. داغه. اوه چه داغه. زنبور دستم، زنبور دست رو بیارم. این از زنبور دست. داشت میافتاده. اوف باز شد دیگه.
بریزیم تو این. درشو ببندیم. نحومونو اینجوری میزنیم. کجا داره میره؟ اینجوری شد. اصلا خسته شد. پر شد. باید بریم این بر. فکر کنم آب زیاد ریختم. بچه کرم روشو ببینی؟ خیلی خفنه. و تمام. تمام شد. ولی خب یه فکر کنم یه 3 تا اسپرسو ما اینجا ریختیم. نه کجا ریخت؟ عجیبه. ببین نمیدونم حالا تو دوربین میافته یا نه. ببین چه که اوه چه کثافتی شد. چرا اینجوری شد؟ ببینم یه جا رو ما اشتباه کردیم. حالا نمیدونم ولی خیلی دیگه اینا هم پیش میاد دیگه. این چیزا دفعه دومم دارم باش استفاده میکنم. نمیدونم بدیجش اشتباه کردم. داغ این آبشو خالی کنیم. همون داغشو رو بریزم. چیزی توش نمید. آقا امروز من اوه داغه. الان سرم نیاد خوبه. اینو زدم برای شستشو دیگه. شستشو دفعه دیگه اون چیزاش توش نمید. این از قهوه ما با یکم کثیفکاری و خرابکاری، ولی خب بالاخره جز میشه دیگه. کاریش نمیشه. خب ببندیم. این گنگکاری همون جمعش کنیم یا بذار بخوریم. قهوه‌مون بخوریم فعلا. میشوریم. ولی ببین چه کرم خوبی داده. دستگاه دستی هم هست. خوشمزه است خدایی. دیگه تو طبیعت به نظرم این حالت خیلی با کیفیتشه. خب بچه ها این هم از ویدیوی امروز توی برقون. یه مینی پیکنیک، مینی کمپ جمع و جور.
ساعتم 4:30 دیگه داره یواش یواش تاریک میشه و یکم داره رو به سرما میره. منم یه مقدار سرما خوردم، حالم همچنین خیلی خوب نیست. امیدوارم که دوست داشته باشید این ویدیو رو. اگر دوست داشتید ممنون میشم سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید، حمایت کنید که منم انگیزم بیشتر شه برای اینکه بتونم ویدیوهای بهتری واسه. خیلی مخلصیم. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.